امپراتوری روم میگن از قرن 1 قبل از میلاد شروع شد تا قرن 5 میلادی هم بود و اون موقع در برابر قبایل جرمن شکست خورد و فرو پاشید. اگه اینطوریه پس چرا ما همچنان تا قرنهای بعد روم داشتیم؟ اگه روم فرو پاشید، قرآن که چند قرن بعده چرا سوره روم داره؟ مولوی رو برای چی بهش میگیم رومی؟ اینا همه بعد از قرن 5 هستن. نکته اینه که این روم اون روم نیست. رومی که به مولوی میگن رومی در واقع بیزانسه، در واقع روم شرقیه، چون روم شده بود شرقی و غربی. اونی که در قرن 5 فرو پاشید غربی بود، شرقیش اون موقع نه تنها نیفتاد بلکه تا 1000 سال بعدش هم داشت حکومت میکرد، خیلی وقتاش هم قدرت خیلی بزرگی بود. امپراتوری روم شرقی یا بیزانس پایتختش هم در قسطنطنیه یا استانبول. اما چطوری شد که یک امپراتوری افتاد نصفش نیفتاد؟ به خاطر اینکه اینا از قبلش جدا شده بودن. روم شرقی از روم غربی عملاً دو پاره شده بود. توی این ویدیو می‌خوایم قصه این دو تیکه شدن رو، دو پاره شدن رو بگیم که خودش 110 سال اینا طول میکشه و این سه تا امپراتور مهم رو، نقشش رو بگیم که توی این چی بوده، چه شده، چی کار کردن اینها که اون روم بزرگ یک پارچه نهایتاً شد دوتا، امپراتور دایوکلیشن، کنستانتین بزرگ و تئودوسیوس اول. این سه تا امپراتور رو می‌خوایم بگیم نقششون در این فرآیند چی بود. داستان روم از کجا شروع میشه؟ در روم از 500 سال قبل از میلاد، دیگه حالا از اینجا بگیم، یک جمهوری برپا میشه به نام جمهوری روم یا جمهوری روم به قول ما، که 500 سال هم اینا حکومت میکنن. از شهر روم شروع میشه، کل شبه جزیره ایتالیا رو میگیره، بعد میزنه بیرون، اول سیسیلی رو میگیره، بعد کم کم از همه طرف رشد میکنه، بزرگ میشه، شمال آفریقا رو میگیره و به سمت غرب و شمال اروپا میره و البته به سمت شرق میره. به سمت شرق یعنی به سمت قدرت بزرگ دیگر آن زمان، ایران باستان، ایران در زمان حکومت اشکانیان، پارتها. اشکانی‌ها کسایی هستند که خودشون اومدن گفتن ما جانشین هخامنشیان هستیم. از قرن اول قبل از میلاد حکومت کردن تا قرن سوم میلادی هم بودن. همه این مدت رو هم با رومی‌ها درگیر بودن، در دوره‌های متناوبی از جنگ و صلح بودن در واقع، ولی همش درگیر بودن سر این مرزها، در خاورمیانه و در ارمنستان اون روز و اینا. و اصلش شاید سر یه چیزی که همین اشکانیان درستش کرده بودن و دارایی مهم ایران بود اون موقع. تا 1000 سال منبع اصلی درآمد سرزمین ایران بود در دوره اشکانی و در دوره ساسانی. راه ابریشم، اهمیت ایران، درآمد ایران همش از همین بازرگانی و گرفتن حقوق گمرکی بازرگان‌ها و کاروان‌هایی بود که از اینا رد می‌شدن. از سده دوم پیش از میلاد اشکانیان این تجارت در جاده راه ابریشم رو راه انداخته بودن. راه شاهی البته از زمان هخامنشیان بود، از فلات ایران تا مدیترانه، اما اینکه چین هم بیاد بهش وصل بشه و چینی ها و ایرانی ها و رومی ها شروع کنن تو این مسیر تجارت کردن، این ابتکار اشکانیان بود. و سر همین مسیر و کنترل جاهای مهمی از همین مسیر رومی ها با اشکانیان درگیر بودن، جنگیدن. این جنگی که 700 سال جنگیدن، 700 سال این جنگا ادامه داشت. این وسط کلی اتفاق می افتاد ولی اینا داشتن در این مرزها با هم می جنگید. کلی اتفاق می افتاد در سطح این که در فلسطین یک مسیح آمد، عیسی آمد، تعلیماتی داد، کشته شد. اینا همچنان در حال جنگ بودن با هم. روم از اون طرف در غرب و در شمال بزرگ و بزرگتر میشد. حکومت در روم اصلا عوض شد، از جمهوری شد امپراتوری. این طرف در سمت ایران اردشیر ساسانی کودتا کرد یا قیام کرد، حکومت در ایران شهر عوض شد، اشکانیان رفتن، ساسانیان آمدن. همه این چیزا عوض میشد، تغییرات بزرگ. این وسط چیزی که عوض نمیشد این بود که اینا سر مرز داشتن با هم میجنگیدن. جنگ‌های ایران و روم بود، جنگایی که انقدر هم دیگه ادامه پیدا کرد
نهایتاً هر دوشون رو انقدر ضعیف کرد که از وسطشون اعراب مسلمان آمدن با یه دین جدیدی به نام اسلام و جنوب غرب آسیا و شرق مدیترانه رو همه رو گرفتن و دیگه دوران باستان اون موقع تمام شد. این جنگ‌های 700 ساله حالا خودش داستان مفصلیه، داریم فکر می‌کنیم راستش که براش ویدیو بسازیم یا نسازیم و مهمه که ببینیم شما تو کامنت‌ها چی دربارش میگید. فقط هم بین ایران و روم نیست، متحدان و دولت‌های دست نشاندهشون و اینا هم همه درگیر میشن و از اون جنگ‌های نیست که مثلا بگیم مرزی رو جابجا میکنه. عمدتاً در واقعش این یه جور جنگ قدرتیه که هیچ کدوم از این دو قدرت هم پیشروی جدی در قلمرو دیگری نمیتونن بکنن. اما خب به عنوان یک تهدید بزرگ دائمی برای روم همیشه در مرزهای شرقیشون روم میموند. برای ایرانی ها هم یک دشمن قوی دائمی در مرزهای غربی داشتن، یه عادت چند قرنه شده بود. اما اینطوری نبود که این جنگ‌ها همه امپراتوری رو درگیر کنه. مثلا سمت روم اونا خب این طرف جنگ بود، این ور داشتن زندگیشون رو میکردن یا حتی داشتن پیشروی میکردن و بزرگ میکردن روم رو. از این طرف در حوالی قرن 1 میلادی روم از جمله با فتوحات جولیوس سزار در گول، در فرانسه و بلژیک امروز، در بریتانیا، در آلمان امروز، اون طرف راین کلی سرزمین ها و قبایل ریز و درشت رو گرفته در اروپای غربی و اروپای شمالی و جمهوری روم دیگه خیلی بزرگ شده. سزار فرماندهی که رفته در گول داره می جنگ سالهاست و اینا، انقدر قدرتش زیاد شده و بعد محبوبیتش زیاد شده که دیگه از مقام اینکه فرمانده ارتشی باشه میره بالاتر، میشه حاکم کل قضیه. یعنی اصلا جمهوری رو عوض میکنه، خودش میکنه دیکتاتور میکنه و بعد از یه مدتی هم دیکتاتور مادام العمر، حاکم بلا منازع روم و بعد میکشنش. به خاطر اینکه قدرتش اینقدر زیاد میشه یه سری سناتورا میترسن، میریزن سرش، میکشنش. بعد جمهوری دیگه واقعا جمع میشه و نهایتا از همه این گرد و غبار و اینا برادرزاده جولیوس سزار جانشینش میشه یا پسرخوندش و دیگه چیزی که جانشینش میشه، حکومتی که شروع میشه حکومت جمهوری روم نیست، روم میشه امپراتوری روم و این اکتاویان یا آگوستوس میشه اولین امپراتور روم. آخرین حاکم جمهوری روم و اولین امپراتور روم جولیوس سزار و آگوستوس. هر وقت هم اسمشون یادم رفت یادمون باشه جولیوس سزار ازش اسم ماه جولای مونده، از آگوستوس هم ماه بعدیش، ماه آگوست. اینطوری ولی در قرن 1 قبل از میلاد امپراتوری روم شروع میشه و داریم میگیم قرن 1، یعنی پس باید یه جایی صحبتی هم از عیسی ناصری بشنویم، چون ایشون هم در قلمرو همین امپراتوری روم به دنیا آمد. در قلمرو امپراتوری روم بود که معروف شد و آدمهایی رو دور خودش جمع کرد. در رومی که از نظر مذهبی چی بود اون موقع؟ در رومی که از نظر مذهبی پگانیست بود. پگانیست فارسیش معمولا میگم بت پرستی، ولی یه خورده توضیح میخواد، چون اصلا وقتی درباره تاریخ اینقدر دور حرف میزنیم خیلی باید حواسمون به معنی حرفا باشه که حرفا برای ما امروز چه تصویری دارن و این حرف اون موقع یعنی چی. 20 قرن پیش وقتی میگفتن پگانیست یعنی چی؟ یعنی که اینا خداهای زیادی داشتن. اینطوری نبود که یه دونه خدا داشته باشن. همون موقع البته یهودیایی هم بودن که اینا در همین قلمرو روم بودن اونا که به یه خدا اعتقاد داشتن، ولی بقیه آدما اینطوری نبود. مذهبشون اینطوری بود که یک آدم ممکن بود اصلا در طول عمرش خداهای مختلفی رو بپرسته. در مناطق مختلف خداهای مختلفی رو میپرستیدن، در زمانهای مختلف خداهای مختلفی رو میپرستیدن. بعدم اون چیزی که من میگم خدا و شما میفهمید، اون مفهومی که شما ازش درک میکنین، من میگم میپرستیدن، شما یه چیزی متوجه میشین. اینا رو هم باز باید با حواسمون باشه داریم با تصویر امروزی و با اصلا تصویر مشترکی که ما با هم داریم درک میکنیم. دین و مذهب اینا برای اینا یه چیز کاملا متفاوتی بوده. خلاصه ولی تو همین جایی که دین و مذهب اینطوری بوده و خداهای مختلف داشتن، در سرزمین‌های اینا مسیح متولد میشه، سفر میره و تعلیماتشو موعظه میکنه و کاراشو میکنه و همینجا یه گروهی از یهودی‌ها میگیرنش، در نهایت به دستور حاکم محلی امپراتوری روم محکوم میشه به اعدام با
صلیب. این یعنی امپراتوری روم یک همچین امپراتوریه. از کمی پیش از به دنیا آمدن حضرت عیسی شروع میشه با خوشنام‌های امپراتورهای خوشنامی مثل همین آگوستوس یا امپراتورهای بدنامی مثل کالیگولا یا نرو، که این نرو مثلا وقتی میفته میرن توی دوره پرآشوب و دوران اوج بحران و این حرفا. ولی وقتی این آشوب و جنگ داخلی اینا تمام میشه، قرن دوم قرن اوج امپراتوری رومه. یه دوره‌ای دارن، دوره 5 امپراتور خوب، که میگن اینا دیگه اوج امپراتوری رومه. هم خیلی گسترش پیدا میکنه، هم اتحاد و انسجامش خیلی قویه. همین دوره‌ای که توش کلوزئوم رو میسازن که داستانش رو اینجا تعریف کردیم، هیدریان وال رو میسازن در شمال انگلستان، دوره‌ای که زبان رومی میشه زبان مسلط امپراتوری. فرهنگ رومی تا خیلی حد زیادی مسلط میشه بر کل امپراتوری. دوره‌ای که مارکوس آرلیوس امپراتور میشه که خودش از فیلسوفان به نام رواقی هم بوده، کتاب مدیتیشنش الان معروفه، تأملات و اینها داشته. بعد از 20 قرن، در حالی که ایشون امپراتوری بوده که در جنگ بوده، در جنگ با اشکانیان ایران بوده اصلا، ولی سری هم در ادبیات و فلسفه و اینا داشته. و حالا به هر دلیل آدم ناامیدی بوده یا آدم خیلی اهل فکری بوده یا هر چی بوده، از همون میدان جنگ انگار تأملات فلسفیش رو هم مینوشته که تا الان هم هست. بعضی از مورخا انقدر دیگه شیفته این دوره هستن که میگن که این اوج تاریخ بشر بوده. میگن که این دوره‌ای که تنها هدف حکومت این بود که مردم رو خوشبخت کنه و خوشحال کنه، و ادبیات و معماری و هنر هم اینجا چه رشدی کرد. و واقعا هم جالبه چون انقدر وسیعه، انتظار نداره آدم شاید مثلا توش آرامشی حاکم باشه که برن سراغ هنر و ادبیات و اینا، ولی در روم اینطوریه. از این افسانه‌های شیرین، حالا واقعا نمیدونم چقدرش درسته، چقدرش دقیقه، چقدرش نیست، ولی چیزی که هست از این داستانایی که امپراتوری روم رو از خیلی امپراتوری‌های عظیم تاریخ متمایز میکنه، اینی که اصلا سیاستش این نیست که خیلی زور و شمشیری باشه علیه این قبایلی که توش هستن. این واقعا این چیز مهم و عجیبیه برای اون موقع تاریخ. شهرهای امپراتوری روم عموما تا قرن سوم دیوار مثلا ندارن، خیلی استقلال دارن، اصلا استقلال محلی دارن در خیلی از زمینه‌ها، دستشون بازه، از جمله در زمینه‌های فرهنگ و آداب و رسوم و اینکه اصلا خودشون انتخاب کنن که عضو جامعه رومی بشن یا نشن. این خیلی میگن کمک میکنه به شکوفایی فرهنگی. حالا داستان خود روم رو من واقعا اونقدی هم الان جزئیات نمیدونم، اینم که گفتم هنوز حرفای دقیق نیست، باید بخوایم داستانشو تعریف کنیم باید خورده مفصل‌تر براش وقت بذاریم، هنوز اونجا نرسیدیم. ولی فقط اینجا اشاره کردم که بدونیم داریم درباره چه پدیده تاریخی مهمی حرف میزنیم. وقتی که بعداً که میخوایم بگیم 2 قسمت شد، بدونیم چرا انقدر مهمه دو قسمت شدنش. امپراتوری که از تمدن‌های باستانی مصر توشه، یونان هم توشه. از رو نقشه که نگاه کنی از بریتانیا و اسپانیا در غرب تا سوریه در شرق اروپا هست، تا شمال آفریقا هست. امپراتوری که هم وارث تمدن یونانیه، هم از این فرهنگ‌های مختلف قبایل جرمنیک داره یه چیزایی کم کم بهش وارد میشه، و عموماً هم یه رواداری مذهبی داره که هر کسی هر کی میخواد میتونه بپرسته و اینا. منتها در برابر مسیحیان نه خیلی، چون که مسیحی‌ها اصلا اینطوری نیستن که حالا هر کسی خدای دیگری داره و اینا دیگه. مسیحی‌ها تک خدایی هستن و اینو خیلی براش آماده نبودن اون موقع. منتها امپراتوری بزرگی، امپراتوری وسیعیه، ارتش خیلی قوی داره، واقعا. البته چسب همه این امپراتوری به این عظمت نمیتونه فقط زور نظامی باشه، با زور نمیشه اینو سرپا نگهش داشت، ولی قدرت زیادی در ارتشش داره، در نخبگانش هم داره، در اون فرهنگ شهری هم که داره، در نهادهای متمدنی هم که دارن، توی همه اینا هست، توی فرهنگ روادارشون هم هست، قدرتشون از اینجاها هم میاد. و نهایتاً این امپراتوری روم هم مثل جمهوری روم 500 سال حکومت میکنه بر همه اطراف مدیترانه و فراتر از آن. تنها امپراتوری تاریخن که تونستن بر همه اطراف مدیترانه حکومت کنن. توی ویدیوی مدیترانه هم گفتیم اسم دریای مدیترانه رو گذاشته بودن دریای ماه، به خاطر اینکه همه دورش بودن دیگه، همه دورش مال خودشون بود. با یک امپراتوری که در روم نشسته بود و داشت بر همه این سرزمین حکومت میکرد. یک امپراتوری وسیع نظامی با یک بوروکراسی پیچیده، با مستعمراتی که باید تولید کنن برای مصرف شهروندان رومی، و یک حکومت خلاصه با یال و کوپال گسترده که همین یال و کوپال هم البته دیگه یه جایی میپیچه به پر و پاش. این 5 قرن عمر امپراتوری طبیعتاً هم بالا داره،
هم پایین داره، بحران داره، جنگ داخلی داره و اتفاقاتی داره که بر سر همین بحران‌ها بعضی وقتا تصمیماتی داره که واقعا امپراتوری رو به قبل و بعد خودشون تقسیم میکنن، مثل همین تصمیم دوپاره شدن امپراتوری. اینم نتیجه یکی از همین دوره‌های بحران بود. بریم یکم دقیق‌تر ببینیم. دهه‌های آخر قرن سوم در حکومت امپراتوری به نام دایوکلیشن یا دیوکلتیان اگه فارسیشو درست بگم، اولین از اون سه تا امپراتوری که گفتیم توی این دوپاره شدن روم مهم بودن، از اینجا قصه شروع میشه. تغییرات ساختاری رو ایشون شروع میکنه، بعدن 110 سال بعد نهایتش میشه تشکیل رسمی روم شرقی. ایشون خودش از سرداران رومی بود، در جنگ با ایرانی امپراتوری که داشتن کشته شد. ایشون قدرت رو گرفت دستش در یک شرایطی که متزلزل هم هست، اوضاع امپراتوری خوب نیست، هم فشار نظامی دارن میارن جرمن ها، هم مهاجرت دارن میکنن، هم جنگ مهاجرت توی امپراتوری روم میکنن، هم جنگ داخلی هست، هم در مرزهای غربی در فرانسه و اسپانیا کشاورزا شورش کردن. خیلی سیستم به هم ریخته. دوره بحران‌های قرن سومه. یه طوری شده که عملاً انگار چند قسمت شده امپراتوری. یکی در غرب، در فرانسه و بریتانیا و اسپانیاست، پایتختش هم کلنه، مرکزش کلنه. یکی در شامات و سوریه و فلسطین و آسیای صغیر و مصر و اینهاست، مرکزش هم پالمیراست. اینها هم همه روم دیگه. و اون وسط هم دیگه قلب امپراتوریه که مرکزش همون مرکز رومه. انقدر ولی این تیکه تیکه شدن زیاد شده بود و چنان شهر شلوغ شده بود، 26 نفر از سران سپاه روم میگن ادعای امپراتوری داشتن. خیلی خلاصه شلوغ شده بود، خیلی ادعای امپراتوری داشتن و این حرفا، تا اینکه این دایوکلیشن اومد امپراتور شد بعد از این دوره بحران ها و یه سیستمی درست کرد که دوباره مدیریت منسجم از مرکز داشته باشه ولی اختیار زیادی هم محلی توزیع شده باشه. یه سیستم تترارکی، اصطلاحاً سیستم 4 امپراتوری. امپراتوری رو تقسیم کرد بین 4 نفر در واقع با سطح‌های متفاوتی از قدرت. قبلا هم البته تقسیم شده بود تا یه حد تیکه تیکه یعنی شده بود ولی سیستمی نداشت. ایشون این تقسیم رو رسمی کرد، سیستم هم براش گذاشت طوری که قدرت مرکزی هم حفظ بشه. گفت 2 نفر قدرت بیشتری خواهند داشت، اینا رو به یکیشون میگیم آگوستوس، 2 تا قدرت کمتری دارن، قائم مقام اونها حساب میشن، اینا سزار میشن. آگوستوس ژوپیتر باشه، سزار هم هرکول باشه با توجه به نقششون در اساطیر رومی و یونانی. خود دایوکلیشن هم بشه آگوستوس شرق و یک سزاری برای بخش شرقی تعیین کرد و یکی هم گذاشت آگوستوس غرب و یک سزاری هم برای اون تعیین کرد و اینطوری سیستمی باشه که هم مرکزی باشه هم قدرت توزیع شده داشته باشه. این سیستم هم تا یه چند سالی کار کرد ولی بعد امپراتور بعدی آمد، یعنی یکی از همینا قدرتش و جاه طلبیش بیشتر از این بود که تو این سیستم جا بشه، این سیستم رو دوباره هوا کرد. این که این امپراتور دومه تو این ستایی که میگیم نقش دارن تو این 2 قسمت شدن. کنستانتین کبیر، کنستانتین بزرگ به قول بعضیا. ایشون کسیه که شاید مهمترین امپراتور رومه از نظر سرنوشت ساز بودن کاری که کرد. کنستانتین بزرگ سال 300 ایشون هم از سربازان رومی بود، آدمی بود البته اهل ادبیات و فلسفه یاد گرفته بود و در یه فضای فرهنگی بازی بزرگ شده بود که هم با پگانها نشست و برخاست داشت و سر جلسات و کلاسشون میرفت، هم مسیحی، هم تعلیم مسیحی هم از مسیحی هم انگار دیده بود. جنگی هم بود و با ایرانیان هم جنگیده بود و در سوریه هم جنگیده بود و با ژرمن ها هم جنگیده بود و تا بریتانیا هم رفته بود و ایشون پدرش که مرد خودش رسید به حکومت بخشی از یه سرزمین هایی مثلا فرانسه و اسپانیا و بریتانیای امروز. زمانی هم هست داره رشد میکنه که حالا مسیحیان هستن در روم و فشارم روشون زیاده. مسیح آمده، سخنرانیاشو کرده، موعظه‌هاشو کرده، اعدام شده، رفته، الان 100 خورده سال بعد از مصلوب شدنشه. آدمایی هستن که میگن ما پیرو اون هستیم، پیرو تعلیمات اون هستیم، آمدن تا ایتالیا در واقع تا روم، اینجا خیلی زیاد شدن و اینا حرفایی میزنن، اعتقاداتی دارن که واسه رومی‌ها عجیبه، با باورهای رومی‌ها سازگار نیست. بر همین سیاست رسمی خیلی وقتا تعقیب و تنبیه ایناست. همون دایوکلیشن که گفتیم سیستم تترارکی رو گذاشت، ایشون خیلی هم مشهور به این که سفت دنبال محدود کردن مسیحی‌ها بود، کلیسا رو خراب کنن و مبلغینشون رو بگیرن و
خیلی فرق داشتن مسیحی‌ها با رومی‌ها. ما الان می‌بینیم فکر می‌کنیم که خب امپراتوری روم یک امپراتوری مسیحی بود. یادمون میره که مسیحیت 2 قرن اولش بسیار تحت فشار بود تو همین امپراتوری روم. مسیحی‌ها هم خیلی فرق داشتن با رومی‌ها. اولش هم تو که گفتم اینا یه خدا داشتن، یعنی با بقیه عقایدشون کنار نمی آمد. اختلافات دیگه هم داشتن، اصلا یه جور روحیه تحویل گرفتن ضعیف ها و قربانی ها و اونایی که ندارن و اینا تو مسیحیت بود که اساسا نمیخورد به جامعه روم و فرهنگ رومی و قوی باش و این حرفا. اینا اصلا حالا حرفای جالبیه ولی واقعا جاش اینجا نیست. خلاصه قصهش اینه که در بهترین شرایط اینا داشتن مسیحی‌ها رو تحمل می‌کردن از وقتی که پیروانی پیدا کرده بود مسیحیت. در بدترین شرایطش اینه که آزارشون میدادن و تعقیبشون و تنبیهشون در روم روال بود، پذیرفته شده نبودن تا زمان امپراتور کنستانتین شد اولین امپراتور روم که اصلا خودش مسیحی شد و کاری کرد که داستان مسیحیت در دنیای اروپایی عوض بشه. اصلا این مقدمه‌ای بود که بعداً حالا بشه دین رسمی در امپراتوری و با اون امپراتوری با اون عظمت و تأثیر معلوم هم هست چه تحولات فرهنگی اجتماعی سیاسی میتونه بعداً بیاره در ادامه خودش. مسیحیتی که اولش اصلا اینطوری شروع نشد، این خدایان مختلف و رنگ و وارنگ اینا رو مسخره میکرد، نه با پگانیسم و چند خدایی رومی ها کنار می آمد، نه با جشنا و تئاتر و سیرک و این همه توجه به خوش بگذره های دنیا و به ایناشون. خیلی برای همین هم هست که چرخش روم به مسیحیت خیلی چرخش بزرگیه و خیلی مطالعه میشه که چی شد که کنستانتین چرخید. حالا چی شدش که واقعا خیلی سوال پیچیده‌ایه، هم سوال سیاسی، هم احتمالاً سوال اعتقادی، هم همه چی داستانش. ولی اینه که در همون هرج و مرج درگیری جنگ داخلی و اینا که کی بخواد جانشین دایوکلیشن بشه اون سیستم 4 تایی، این برای اینکه بره جایگاه رو بگیره در جنگ داخلی یک نبرد خیلی سرنوشت سازی داشت، نبرد پل میلویان، Battle of the Milvian Bridge، اسم یکی از پل‌های روی تایبر. کنستانتین خوابنما میشه و مسیحی میشه. حالا شب عملیات خواب دید و فرشته اومد گفت برای اینکه پیروز بشی اونجا سربازا اینو بنویسن، اون نماد مسیح رو بنویسن و از این حرفا. یا حالا نه داشت جلوی ارتشش حرکت میکرد یهو تو آسمون مثلا دید یه صلیبی خورشید رو در بر گرفته و روش اینو نوشته و گفته تو پیروز میشی. و هر قصه‌ای تهش اینه که اون امپراتور روم که مسیحی شد کنستانتین بود. آمد مسیحیتی رو پذیرفت که همه ارزش‌های رومی و ارتش و قوی بودن و اینا و همه رو میبرد زیر سوال، ولی یه طوری پذیرفت که گفت این کمکم کرد که من پیروز این جنگ بشم. گفت خدایی که منو در جنگ پیروز کرده به قدرت رسونده بایدم بهش خدمت کنم، اینم راه خدمت من. اینطوری خودش مسیحی شد. بعد امپراتور غرب هم شده بود، منتها هنوز شرق رو نگرفته بود. در شرق یک رقیبی داشت، رفت با اونم نشست یک معاهده امضا کرد به نام معاهده میلان که دیگه در سرتاسر امپراتوری روم دین آزاد باشه. یعنی در امپراتوری روم مسیحیت هم یه دینیه که آدما حالا دیگه میتونن داشته باشن. اینجاست که مسیحیت در 313 قانونی میشه در امپراتوری روم. حکومت خودشو میکشه کنار از اینکه کی داره چی میپرسته، در دعوای مذهبی بی‌طرف میشه. این البته بعداً عوض شد، مسیحیت پذیرفته شد بعد از چند دهه بعد دیگه شد دینه که کسی دیگه نمیتونست دین دیگری داشته باشه، حالا به داستان دیگری رفت. ولی اون موقع خلاصه این اتفاق افتاد. کلیسای کاتولیک رو از مالیات معاف کرد که خیلی امتیاز بزرگی بود. به کشیشا و اسقفا و اینا اجازه داد که از سیستم پست اون موقع استفاده کنن، یعنی در واقع از بهترین زیرساختی که انحصاری در اختیار حکومت بود حالا داشت اون رو در اختیار دستگاه دین هم قرار میداد. و بر همین آدم خیلی مؤثریه در تاریخ مسیحیت. از یک اقلیت بی قدرتی تبدیل کرد مسیحی‌ها رو، یا زمینه ساز تبدیلشون شد به یک اکثریت قدرتمندی. اون قرنی که کنستانتین توش مرد، قرن تمام نشده دیگه 90% جمعیت امپراتوری روم مسیحی شده بودن. کنستانتین بزرگ هیچ کار دیگه هم اگر نکرده بود اسمش با همین مسیحی شدن احتمالاً در تاریخ میمون. اما ایشون یه کاری کرد که اسمش رو میلیون ها نفر تا قرنها بعد بدونن و استفاده کنن. اون شهری که ما امروز بهش میگیم استانبول، قبلا بهش میگفتن قسطنطنیه عربی کنستانتینوپل،
و کنستانتینوپل یعنی شهر کنستانتین، به خاطر اینکه ایشون کسی که این شهر رو خیلی مهمش کرد. البته خودش ظرفیتش رو داشت، امکاناتش رو داشت، موقعیتش جاش رو مرز آسیا و اروپا مهمش کرده بود، اما کنستانتین بود که این پتانسیل رو دید، چشش رو گرفت و کاری کرد که خیلی خیلی مهمتر بشه. پایتخت امپراتوری روم رو از روم که شهر اولشون بود و پایتخت باشکوه و مهمشون بود ورداشت منتقل کرد به کنستانتینوپل، به شهر جدیدی که خودش میخواست اونجا بسازه. چند تا سوال اینجا پیش میاد که اینکه چرا اصلا باید بیان اینا به سمت شرق؟ کی رومو ول میکنه بیاد به سمت شرق پایتخت درست کنه برای خودش؟ این چیزی که باید بهش فکر کنیم، چون ذهن ما ممکنه درگیر امروز باشه در حالی که این داستان 1800 سال 1700 سال پیش. یکی دیگه این که حالا شرق میخوای بری، چرا اونجا؟ چرا این کنستانتینوپل اصلا اونجا قبلش چی بود؟ اونجا چی داره مگه؟ درباره رفتن به شرق حواسمون باید باشه. این امپراتوری گسترده روم الان دیگه رونقشو، ثروتشو، تجارتشو، همه اینا اون موقع اصلش در شرقشه. شرق امپراتوری 2 تا حوزه مهم داره، یکی بالکان که شامل یونان هم هست، یکی هم آسیای صغیر که میشه همون ایشیا ماینر، ترکیه امروز، و هر دوی اینها از این پایتخت جدیدی که داره انتخاب میکنه قابل کنترل و قابل دسترسی هستن. یه جایی این یه شهر یونانی کوچیکی بود اینجا به نام بیزانتیوم که اهمیت استراتژیک داشت. جاییه که هم بالاخره به اون جبهه‌های شرقیشون نزدیکه که بتونه کمک کنه جلوی ایرانی‌ها در ایران و عراق وایسن. دسترسی بهشون میده که اینایی که از شمال دانوب خواستن بیان رو، مخصوصا در بالکان و اینا رو، این جرمن‌ها رو بتونن جلوشو بگیرن. بعد حالا موقعیت و اینها به کنار، آبادتر هم هست شرق، شهری تر هم هست، در نتیجه درآمدهای مالیاتیش هم بیشتره. یعنی شرق روم از غربش ثروتمندتر، شهرنشین‌تر، تجاری‌تره. بر همین منطقی بود که بخوان گرانیگاه امپراتوری روم رو بیارن به سمت شرق، یه جایی مثل همین بیزانتیوم. یعنی بر همینه که بیزانتیوم، استانبول جاش خیلی از روم بهتره. یه شهری که راحت‌تر میشه ازش محافظت کرد، از 3 طرف به دریاست، دفاع ازش به نسبت راحته. بعد خودش چه دسترسی و کنترلی داره به شرقش و به غربش و به شمالش و تنگه بوسفور رو داره، راه ارتباطی اروپا آسیا رو داره، دریای مدیترانه و دریای سیاه رو داره. به جاهای دیگه هم فکر کردن، به سوفیا در بلغارستان هم فکر کردن، به تسالونیکی هم فکر کردن، ولی این بیزانتیوم رو فهمیدن که این شهر بهتریه، جاش بهتره. این بود که پایتخت رو بردن اونجا، اسمش عوض کردن گذاشتن کنستانتینوپل. بعدم گفتن این صلیب، همون صلیبی که مسیح، اصل همون صلیبی که مسیح روش اعدام شد، اینم عصا، اصل همون عصایی که دست موسی بود، اینا رو میذاریم اینجا محافظین این شهر باشن. عصاش الان هم در کاخ توپکاپی استانبول هست. صلیبه هم حالا میگن چند تیکه شده، یه تیکش اورشلیم، یه تیکش روم، یه تیکش واتیکانه. خلاصه اینطوری. ولی کنستانتین رفت و با امپراتور شرق هم جنگید و اون بیزانتیوم رو هم گرفت و دوباره در ظاهر کل امپراتوری متحد شد زیر یک چتر، ولی در اصل اتفاقی که افتاد پایتخت منتقل شد به کنستانتینوپل. یعنی یک قدم دیگه در جدایی شرق و غرب برداشته شد، با این تفاوت که اگه اول فقط تیکه شد، الان وزن امپراتوری هم افتاد سمت شرقش، از جمله چون غربش در معرض خطر بود. بعدم شروع کردن قسطنطنیه رو ساختن، گفتن این روم جدیده، به عنوان شهر مسیحی بسازیم، معبد کلیسا بشه، مرکز سیاسی هست، مرکز مذهبی هم باید باشه، ساخته باید بشه. همونجا آیا صوفیه رو ساختن، نمادهای مذهبی دیگه آمد. همون موقع این بازیلیکای سن پیتر رو در واتیکان هم البته ساختن. جالب دیگه، یک امپراتور روم سن پیتر رو برعکس اعدامش کرد، به صلیبش کشید. امپراتور دیگر روم بر مقبرش کلیسایی ساخت که الان بعد از 1700 سال همچنان هست و داستانش رو اینجا تعریف کردیم. تعطیل شدن یک شنبه ها هم برای مسیحی ها از یک فرمان همین کنستانتین میاد انگار. البته میگیم اونجا رو پایتخت کرد و اینا رو بحث کرد. انتقال پایتخت که یک کار اداری فقط نیست که توی یک امپراتوری عظیم و گسترده و پرجمعیتی مثل روم، شرق و غربش واقعا با هم فرق دارن. یعنی حالا ما تا اینجا قصه داریم تصمیمات سیاسی رو میگیم، ولی واقعیتش اینه که اینا عین هم نیست. این نیست که وسط برلین دیواری کشیده باشی، شرق و از غرب جدا کرده باشی، که اینا دنیاهای فرهنگی متفاوتی هستن. در روم
که پایتخت قبلی مثلا امپراتوریه، زبان اصلی لاتینه، دربارش لاتینه، کلیساش هم لاتینه. در شرق ولی زبان غالب یونانیه، دربارش هم یونانیه، کلیساش هم یونانیه. بعد این تفاوت زبانه به زودی باعث میشه تفسیرشون از متن‌های دینی هم متفاوت بشه. یک سری اختلافات پایه‌ای الهیاتی پیدا میکنن که در عمق خودش بعضیاش اختلاف زبانیه، در فهمیدن متن، در فهمیدن تفسیر این که روح القدس چیه، تا در این که توی مراسم مثلا چه نونی باشه چه نونی نباشه. اختلاف الهیاتیه. بعدش حالا البته گسترش پیدا میکنه تا چند قرن، اصلا قرن 10 اینا کارشون به اینجا میرسه که همدیگر تکفیر میکنن دیگه، اینقدر از هم جدا میشن، جدایی بزرگ اتفاق میفته. ولی این جدایی روی همون داستان سیاسی و جغرافیایی که داریم تعریف میکنیم، همونی که داریم میگیم روم شرقی روم غربی، کلیساهاشون هم کمابیش با همون مرزهای جغرافیایی این ورتر اون ورتر رو همون مرزهای زمانی دارن جدا میشن. چیزی که تشدید میکنه جدایی اینا رو اینه که روم غربی هی ضعیف و ضعیف‌تر هم میشه. تهدید اصلی جلوی روم غربی هم همون قبایل ژرمنن، همون چیزی که باعث شده بود اصلا گرانیگاه و مرکز امپراتوری رو ببرن به شرق و شرق رو مهمتر کرده بود، همون چیزی بود که داشت غرب رو هم ضعیف‌تر میکرد. قبایل ژرمن میگیم، اسم بعضیاشون برای ما آشناست اگه یه خورده با تاریخ اروپا آشنا باشیم: گوت‌ها، گاول‌ها، وندال‌ها، فرانک‌ها، ساکسون‌ها، لومباردها، آلمانی‌ها. اینا بعضیاشون اسمشون الان برای ما آشناست چون ما میشنویم انگلو ساکسون، میشنویم فرانک یا فرانسه، میشنویم وندال ها، میشنویم آلمان، میگیم آلمان. بعضی از اینا در قرنهای بعد از سقوط روم غربی نقشه اروپا رو شکل دادن و خیلیشون هم موندگار شدن. اینا ولی کسایی که میدونیم اولین بار اصلا رومی ها اسمشون رو گذاشتن جرمن، اولین بار جولیوس سزار به اینا گفت جرمن. در داستان تاریخ آلمان و داستان فرانسه و داستان ایتالیا بهشون برخوردیم و میخوریم. اینا قبایلی بودن عموما در شمال روم، در مقایسه با روم ولی بدوی، بی سواد، غیر شهری، جنگاور، از نظر رومی ها دور از تمدن. منتها خب چند قرنی اینا موی دماغ رومی ها شده بودن، حمله میکردن و امپراتورای مدتی بهشون باج میدادن و یه مدتی بالاخره با جنگ دور نگهشون میداشتن و اینا. ولی نهایتا اینا تونستن بیان تو اصلا نفوذ کنن، بشن گارد ویژه امپراتور رو به عنوان خدمتکار و به عنوان فرمانده نظامی و بیان تو کم کم از نظر فرهنگی هم به میزبانشون نزدیک بشن، قاطی بشن باهاش، مدتی نیروی مرزبانی بشن، کم کم بیان توی سپاه. دیگه نصف سپاه روم از یه جایی میشن از این جرمن ها، گروه دیگه میان از اوایل قرن 4 وارد امپراتوری میشن، میمونن، لنگر میندازن. از جمله به خاطر اینکه یکی هم از اون ور دنبال اینا گذاشته دیگه هم از سمت چین آمده، هونها، اونا اومدن داره حمله میکنن، جرمن‌ها از ترس اونا هم هست که میان تو. ولی کم کم امپراتور روم میشه مثلا بازیچه دست همین سرکرده های سپاهی که ژرمن هستن. کار به جایی میرسه تو امپراتوری در 50 سال 30 تا امپراتور عوض میشه، میان اختیارشون زیاد میشه. حالا دیگه اینا مال اواخر داستان رومه، اینا رو واقعا توش نمیخوایم بریم. یه حرف جالب ولی درباره این قبایل ژرمن میخوایم بزنیم، به امروز دنیا و اروپا و اینا مربوطه، خارج از تاریخ. اینو آخر ویدیو میگم. حرف اصلی اینجا ولی چیه؟ این دوتا امپراتوری شرق و غرب زمینه هاشون با هم متفاوت بود، در حکومتشون هم یه خورده متفاوت از هم ادامه پیدا کرد تا در قرن 4 رسیدیم به آخر سالهای 300. حکومت در روم رسید به کسی که الان میگیم آخرین امپراتور روم یک پارچه بود، تئودوسیوس اول، سومین امپراتور مهم در اون مسیر 3 نفره‌ای که گفتیم که دیگه آخرین ضربه رو محکمتر میزنه. ایشون هم کسی که مثل کنستانتین نقش مهمی داره در تاریخ مسیحیت، به خاطر اینکه زمان ایشون پگانیسم دیگه ممنوع میشه، معبدا و برنامه‌های اونا دیگه جمع میشه و میگن دین دیگه فقط یکی، اونم مسیحیت. بعد این امپراتوری رو که الان دیگه 100 سال هم هست که در عمل یک پارچه نیست، رسما 2 پاره میکنن. همین آقا شرق امپراتوری رو میده به یه پسرش که 18 سالشه، غربش رو میده به یه پسر دیگه‌اش که اون 10 سالشه. برنامه‌اش البته 2 تیکه کردن مثلا میگن نیست و میخواست اینا با هم در اتحاد و چی و اینا باشن، ولی تاریخ پر از برنامه‌هایی که اینطوری پادشاه‌ها میخوان برای بچه‌هاشونو پیش نمیره. اینجا هم اینطوری نشد. آخرین امپراتور روم شد ایشون. وقتی که مرد دیگه امپراتوری برای همیشه تقسیم شد به 2 بخش، شرقی و
غربی و جدا که شدن، اونی که ضعیفتر بود و بیشتر در معرض خطر بود بیشتر هم آسیب دید. مشکل اصلی در غرب گفتیم قبایل ژرمن بودن. همینا هم نهایتا از اول قرن پنجم بعد از 500 سال دیگه کار امپراتوری روم غربی رو ساختن، یا در واقع بهتر اینطور بگیم بعد از 1000 سال، 500 سال جمهوری و 500 سال امپراتوری، تقریبا دیگه کاری کردن که امپراتوری روم جمع شد. البته داستان حمله های اینا ادامه داشت، می اومدن تو، بعد مثلا امپراتوری می اومد باج میداد، زمین میداد، اینا ساکن میشدن، بعد دوباره هونها حمله میکردن، دوباره یه سری دیگه جرمنا می اومدن میزدن تو، دوباره جاهایی رو میگرفتن، میموندن تو. ارتش کم کم زیاد شدن، قدرتشون زیاد شد، آخرش دیگه قیام کردن، کودتا کردن، زدن امپراتور رو هم کشتن و دیگه تموم شد. دیگه روم افتاد، اون تمدن شهرنشینی از بین رفت، شهرها از بین رفت. یه مقدار داستان اینجا شبیه ماجرای مغول‌ها میشه که وقتی شروع کردن به حمله شهر داغون میکردن و شهرنشینی رو بهش ضربه میزدن و اینها. جرمن‌ها هم طول کشید، از قرن ششم بود که اینا کم کم آروم گرفتن و شروع کردن تأسیس یک حکومت‌هایی در سرتاسر اروپا تا اینکه اون موقع خورده اوضاع بهتر شد. در امپراتوری روم ولی که حالا روم شرقی داریم و غربی، شرقی جایی که باثبات‌تره، با رونق‌تره، جمعیتی که ثروتمندتره، شهری‌تره، کنترل مسیرهای تجاری پرسودی دستشه و پایتختش هم قسطنطنیه، یک مرکز تجاری و فرهنگی پر رونقه. روم غربی الان روستایی‌تره، اقتصادش ضعیف‌تره و مدام هم در معرض تهدید و جنگ و اشغاله. روم شرقی نظامی، یونانی، زبانش یونانی، فرهنگش یونانی، فضای مذهبی و فلسفیش یونانی و هلنیستیه، در هنر و در ادبیات و در همه چی. روم غربی زبانش لاتینه، فرهنگش رومیه و بعدم حالا با اومدن قبایل جرمن فرهنگ‌ها و نهادهای اونا رو هم شروع میکنه گرفتن. و اون حرف جالبی که گفتم به امروز مربوط میشه اینجاست، دقت کرده باشین. همه چیزایی که میگیم نشونه اینه که اوضاع در شرق بهتر بود دیگه، باثبات بود، آباد بود، پر رونق بود، شهری بود، همه چی. در غرب ولی وقتی میرسیم میگیم که این قبایل جرمنی که تمدن نداشتن اومدن گرفتنشون. ولی همین قبایل جرمن که تمدن شهری نداشتن، اینا سنت‌های جالبی داشتن که کم کم این سنت‌ها اومد وارد روم غربی شد. کتاب دالان باریک آزادی رو اگر خونده باشین یا خلاصه‌شو رو در پادکست بی پلاس شنیده باشین، اونجا از قول اقتصاددان‌های مهمی نوشته که اصلا اینکه توسعه و گریز بزرگ و انقلاب صنعتی در اروپای غربی اتفاق افتاد، این یه مقدار به خاطر همینی که روم غربی سقوط کرد و قبایل جرمنی که آمدن توش، اینا با خودشون یه چیزایی آوردن که نه در فرهنگ رومی بود نه در فرهنگ یونانی بود، اصلا بومی قبایل جرمن بود، مال خودشون بود، انقدری که واسه رومی‌ها غریبه بود، عجیب بود. چی مثلا؟ اینکه میگفتن اینا جمعی تصمیم میگیرن، اینا یک اسمبلی هایی دارن، یه مجمعایی دارن، موضوع خیلی مهم بشه همه میگن باید بیان نظر بدن، همه باید مناظره کنن دربارش، اگه حالا اهمیتش یکم کمتر باشه سرانشون بحث میکنن، مناظره میکنن. اینا مجمعایی دارن اگه بخوان کسی رو مجازات کنن، مخصوصا اگر مجازات اعدام بخواد باشه، اون مجمع باید بررسی کنه. حاکمان مناطق رو این اسمبلی منصوب میکنه. من عمدن نمیگم پارلمان و اینا که نخوام مثلا دیگه اغراق بکنم در اینکه خیلی دموکراتیک بوده و اینا، ولی یک تصمیمایی رو دارن جمعی میگیرن، تا حرف انتخاب میشن که کمکشون بکنن در تصمیم گیری و یه سیستمی رو توصیف میکنه که توش نخبگان سیاسی وجود دارن. یک تصمیم هایی رو این نخبگان سیاسی دارن میگیرن. یه تصمیمایی هم مثلا هست که همه توش دخیلن. بعد از قول نویسنده های رومی میگن که اینا متعجب بودن که اینا شاهشون هم حتی قدرتش مطلق نیست، بی قید نیست. اینو خود جولیوس سزار هم نوشته بود در مشاهداتش از اینا که اینا زمان صلح اصلا انگار شاه ندارن، فقط وقتی میخوان بجنگن یه فرماندهی تعیین میکنن. اینا رئیسایی دارن با قدرت محدودی. این چیز عجیبی بود، مال این قبایل جرمن بود و اون موقع به عنوان عامل ضعف اینا دیده میشد. در روم میگفتن این عجیبه که اینا اینطوریان که یه فرمانده قوی ندارن. ولی الان بعضیا دارن میگن که همین سنت‌های اینا نشونه این بوده که اینا بلد بودن جامعه رو چطوری قوی کنن. اینا
چیزی که به جامعه روم اضافه کردن جامعه قوی بود و به خاطر وجود سنت‌های اینطوریه که از همین دوران باستان یا حالا از سده‌های میانه سنت‌های سیاسی شکل می‌گیرن در روم غربی که توش جامعه قویه، دولت قوی و نهادهای قوی دولتی رو اینا به عنوان میراث امپراتوری روم داشتن، جامعه قوی و سنت‌های مشارکتی قوی رو به عنوان سنتی از قبایل ژرمن داشتن. به قول اون کتاب دالان باریک کمک میکنه که این جامعه های اروپای غربی بیفتن تو مسیر توسعه، بیفتن تو راهروی باریک، تو دالان باریک آزادی. و این از تفاوت‌های روم شرقی و غربی بود. ممکن بود اون موقع ارزش و ضد ارزش سیستمش فرق بکنه، ولی همون موقع گفتن روم شرقی ساختارش متمرکزتره، سیستم پیچیده‌تری تونسته بسازه، قرنها از قسطنطنیه تونسته بر همه این امپراتوری حکومت بکنه، در حالی که در غرب بعد از روم دیگه قدرت یکپارچه‌ای بزرگ نداشتیم. برای قرنها سران نظامی همین قبایل بودن، میشدن قدرت‌های محلی و این حرفا. اینا در هر دوره تاریخی یه نتیجه‌ای تولید میکنن. در یه زمانی نتیجه‌ای که تولید کردن اقتدار روم شرقی بوده و یکپارچگیش بوده، در یه زمانی نتیجه‌های متفاوتی دادن در غرب. قدرت متمرکز به امپراتوری روم شرقی کمک کرد که بمونه، ضعیف شد. چالش نظامی طولانی در برابر ایران ساسانی و بعدم اعراب مسلمون و امپراتوری‌های عربی اموی و عباسی و اینها خیلی فشار آورد بهشون، ولی تونستن 1000 سال بعد از سقوط روم اینا همچنان سرپا بمونن. دوره‌هایی از افول داشتن، دوره‌هایی هم از رونق و اوج خیره کننده داشتن. یک زمانی اون سنت‌ها خیلی به دردشون خورد، ولی یه زمانی هم بود که لازم بود جامعه قوی داشته باشی و اینا نداشتن. خیلی هاشون هنوزم ندارن. خیلی از بخشایی که اون موقع در سنت کلیسای شرقی بودن، سنت روم شرقی بودن، ببخشید هنوزم ندارن. گفتم کلیسا به خاطر اینکه درباره اینا می‌خوایم صحبت کنیم که تفاوت مذهبی هم اینا زیاد دارن دیگه. یعنی مسیحیت دین رسمی هر دوتاشون بود از همون زمان آخرین امپراتور مشترکشون. هر دوشون هم رهبران مذهبیشون یا بزرگانشون تو اون جلسه های مهمی که تعریف میکردن که اصلا مسیحیت چی هست و چی نیست و الهیات پایه‌ایش چی و اینا مشارکت داشتن. نظام سلسله مراتبی هم تا یه جایش در کلیسای شرقی و غربی شبیه هم بود، اما تفاوت هم داشتن. از اولش تفاوت داشتن، به مرور تفاوت بیشتر هم شد. کلیسای شرقی گفتیم یونانی بود، فرهنگشون هم تحت تاثیر فلسفه یونانی بود و الهیات و فلسفه شرقی بود. بر همین اگه مثلا سوال میشد که ذات مسیح رو چطوری باید تعریف کنیم، اینا یه مسیری میرفتن، روم غربی یه مسیر دیگه میرفت. روم غربی اصلا تمرکزش خیلی سر تشکیلات و ساختار و اینا بود. اون رویکرد روم باستان با تاکید روی نظم و قانون و ساختار سازمانی و از میراث همین روم غربی هم هست که یک زمانی پاپ قدرت انقدر بزرگی میشه در یه دوره‌ای در اروپا، قدرت اول اروپا میشه. حالا اگه داستان قرون وسطا رو تعریف کردیم میبینیم یه جاهایش چطوریه که دیگه کلیسا و کسی که در رأس کلیساست روی چقدر از زندگی مردم مسلط میشه. توی شرق همچین قدرتی اسقف‌ها ندارن. اسقف اصلا میگن بله اسقف روم مهمه ولی پاپ نیست، بالاتر از بقیه اسقف‌های شهرهای مهم نیست. اسقف قسطنطنیه هم مهمه، اسقف انطاکیه هم مهمه، اسقف اسکندریه و اورشلیم هم مهمه. برای پاپ جایگاه بالاتری قائل نبودن، مرجعیت و مرکزیت واتیکان رو قبول نمی‌کرد. حالا البته تفاوت‌های الهیاتی هم دارن، از برزخی که مثلا کاتولیکا میگن برزخ داریم، ارتدوکسا میگن نداریم، تا اینکه از شمایل استفاده کنیم و نقاشی و مجسمه ها رو بسازیم و نسازیم و اینا واقعا یا ازدواج میتونیم بکنیم، در کشیش ارتدوکس میتونه بکنه، کشیش کاتولیک نمیتونه بکنه. بعضی از این تفاوت‌ها یه مقدارش از اول بود، یه مقدارش وقتی که از نظر سیاسی جدا شدن به وجود اومد یا رشد کرد، چون حالا نقش هویتی هم اینا داره دیگه. شرق و غرب می‌خواستن که از هم متفاوت هم بشن و انقدر دیگه پیش رفتن در این راه که در قرن 11 به تکفیر هم دیگه رسیدن. انشعاب بزرگ اتفاق افتاد که قبلا گفتیم قصه‌شو، ولی اینا گفتن اونا دیگه در کافرن و اونا گفتن اینا دیگه کافرن. ولی اصل حرف اینه که در این دوتا امپراتوری که زمانی یکی بودن کم کم دیگه همه چی متفاوت شد. فرهنگ و زبان و دین و ساختار سیاسی و قوانین و هنر و معماری و امروز ما هنر بیزانسی داریم، هنر رومی داریم. یعنی میدونیم که اون چه سبکیه این چه سبکیه. هنر رومی نچرالیستیک تره، طبیعی تره. هنر بیزانسی چیزای ابسترکت و نمادین و اینا بیشتر توش میبینیم. در ظاهر هنر بیزانسی میبینیم مثلا کلیسای بیزانسی میبینیم موزاییکای
پیچیده تر و طلایی و ریز و اینجور چیزا توش میبینی. معماری بیزانسی اون چیزی که نمونهشو در آیا صوفیه میبینی در استانبول امروز، با گنبدهای بزرگ، با پلان مرکزی یا با پلان مرکزی که شاخص هنر بیزانسی. الان معماری روم غربی برعکس چیزی که توش الان میتونیم تشخیص بدیم بازیلیکاها هستن، سالن‌های بزرگ مستطیلی، ساختمونایی که حالا خیلی وقتا دیوارای کلوف دارن، فرم ساده دارن، روی قشنگیشون تمرکز کمتر، بیشتر رو سادگی تمرکز بوده، رو مقاومتشون تمرکز بوده که این نشون دهنده تفاوت وضع اقتصادی دو طرف امپراتوری هم هست دیگه. و البته که اینا پدیده‌های فرهنگی و معماری و اینا که میگیم و غذا و اینا در تعامل و گفتگو با همسایه‌های فرهنگی شکل میگیره. بیزانس در همسایگی فرهنگی ایران رنگ و بوی این فرهنگو میگیره و عربی رو، و روم غربی در همسایگی قبایل ژرمنی که از اونها تصمیم میگیره، بیشتر همسایه‌های متفاوت، بنیان‌های فرهنگی متفاوت، و نهایتاً هم اینا میشن تشکیل دهنده دوتا امپراتوری متفاوت، روم غربی و روم شرقی. روم غربی بعد از جدایی یه قرن هم دوام نیاورد، روم شرقی ولی 1000 سال موند و شکوفا شد و 1453 ترک‌های عثمانی حمله کردن و انداختنش. الان ما بهش میگیم امپراتوری بیزانس یا میگیم روم شرقی، ولی خودشون اون موقع به خودشون میگفتن امپراتوری روم، میگفتن وارث اون امپراتوری بزرگ روم باستانی ماییم که الان در قسطنطنیه نشستیم، همونطوری که پایتخت امپراتوری روم اواخرش قسطنطنیه بود. برای ما هم که در شرق اینها بودیم اینا روم بودن، به کسی که در غربمون بود میگفتیم روم. در منابع عربی و اسلامی قدیم منظور از روم همین سرزمین آسیای صغیره. حتی بعداً هم میگیم سلجوقیان روم، به عثمانی هم میگیم روم. بعد نام روم انقدر عظمت هم داشت، سلطان محمد فاتح که فاتح استانبول شد در 1453 برای عثمانی ها گرفت قسطنطنیه رو، آرزوی چند قرنه مسلمان ها رو برآورده کرد. گفت پردهداری میکند در قصر قیصر عنکبوت. قصر قیصر رو من اومدم گرفتم. پردهداری میکند بر kasri Kayser ankebut büm nöbet mizenet der taremi Efrasiyab. بعدم اولش گفت من اینجا آمدم جانشین امپراتور روم شدم، ما ادامه امپراتوری رومیم. منتها خب تاریخ که حالا اینطوری کار نمیکنه که شما بگی من ادامه اون هستم. همونطوری که بیزانس رو امپراتوری روم نپذیرفت، حداقل الان قرائت تاریخی اینه، عثمانی هم امپراتوری جدایی هویت پیدا کرد و ادامه پیدا کرد. امروز تاریخ نگاران به اون امپراتوری روم شرقی که در فرهنگ و مذهبش یونانی بود بیشتر تا رومی میگن بیزانس، که قاطی نشه با اون که امپراتوری روم غربی. خیلی اتفاق مهمیه دو پاره شدن روم. من خوشحالم که الان یکم تصویر بهتری ازش گرفتم. نقش سه تا امپراتور مهم روم رو تونستیم توش ببینیم که در این دو پاره شدن نقش اساسی داشتن. از دایوکلیشن که سیستم اداری رو دو تیکه کرد، اولین امپراتوری بود که به رسمیت شناخت که این امپراتوری رو با این همه مشکل نمیشه یک پارچه اداره کرد، تا کنستانتین که هم قسطنطنیه رو بنا کرد، همونجا رو کرد پایتخت امپراتوری، گرانیگاه امپراتوری رو منتقل کرد رسما هم دیگه به شرق، تا تئودوسیوس اول که آخرین امپراتور روم یکپارچه بود و بعد از مرگش در 395 امپراتوری برای همیشه تقسیم شد. پلیلیست تاریخ اروپا و امپراتوری روم رو ببینین. کم کم بیشتر میخوایم از روم و رومیان و بعدم سده‌های میانه و اینها بخونیم و بگیم و بشنویم.